شده در مورد آسمان هم قابل استفاده است؟ با توجه به 7 طبقه یا حصاری که بر دور زمین برای محافظت حیات کشیده شده، مشکل کاملا حل می شود. آری، در آسمان حصارها و قلعه‌هایی است که اهل زمین را از دسترس دشمنان و شیاطین در امان نگه می دارند. در هر حصار خداوند نگهبانانی گماشته تا از ورود دشمن به قلب این حصارها جلوگیری کنند. اگر قلعه‌ها و حصارها در قدیم برای حفظ با ارزش‌ترین افراد یک کشور یعنی پادشاه ساخته می‌شد، خداوند نیز این حصارها را برای حفظ ملأ اعلی خود، این کارگزاران عالی‌تر حیات ساخته است. شاید بتوان گفت که مشهورترین و قدیمی‌ترین گونه از این برج‌ها مربوط به شهر بابل است. برج‌های شهر بابل دارای 7 طبقه بودند که هر کدام بر روی دیگری قرار داشتند. هر طبقه از این بروج به یک رنگ خاص بود. هرودوت در مورد شهر بابل چنین نقل می‌کند: این شهر در دشتی وسیع واقع شده و 4 گوشه است و هر ضلع آن 120 ستاد طول دارد. گرداگرد آن خندقی عمیق و پهن و مملو از آب است. پس از آن دیواری است که 50 آرنج عرض و 200 آرنج ارتفاع دارد. حصاری که من آن را توصیف کردم در حقیقت زره شهر محسوب می شود. در داخل آن حصاری دیگر موجود است که از حصار اول ضعیفتر نیست. به همین ترتیب 7 برج بر روی هم قرار دارد. در آخرین برج معبد معروف نمرود قرار دارد. شواهد تاریخی بسیاری نشان می‌دهند که ساختن حصارهای بر گرد شهر و یا قلعه‌هایی با حصارهای تو در تو یا طبقه طبقه برای حفظ جایگاه مقدس خدایان یا قصر فرمانروایان بعد از آن بسیار مرسوم بوده است. البته بعدها این گونه استحکامات را چه در ایران و چه در روم برای دفاع از مرزها می ساختند، به طوری که شهرهای بزرگ اروپا تا چند قرن پیش دارای چنین حصارهایی بودند و لفظ بورگ در آخر نام خیلی از شهرها نظیر همبورگ، استراسبورگ و غیره یادگار همان حصارها و بروج و باروهایی بودند که زمانی بر گرد آنها قرار داشته است. حال که ریشه کلمه بروج را پیدا کردیم، به خوبی قادر به درک علت استفاده قرآن از این مدل برای توضیح چگونگی عملکرد طبقات جو زمین می‌شویم و در می‌یابیم که این مدل در توضیح واقعیات 7 آسمان از چه لطافت و دقتی برخوردار است. خوب است در این مورد به مقایسه جالب توجه کنید. دیدیم که چگونه خداوند حیات را با سازمان دادن بروجی بر گرد زمین از شر شیاطین آسمانی حفظ می کند. حال ببینیم انسان در روی کره خاک در برابر شیاطین احتمالی که به دست خود به وجود آورده چگونه عمل می کند. راکتورهای اتمی با قطع نظر از ارزش علمی و اقتصادی ممکن است مرکز ایجاد شیاطین بر روی زمین شوند. پرتوهای رادیواکتیو که از این دستگاه‌ها حاصل می‌شوند برای موجودات زنده خطرناک و کشنده‌اند. از این رو تدابیر بسیاری برای جلوگیری از انتشار آنها به کار می‌رود تا به کارکنان و ساکنان مناطق اطراف صدمه نزند. راکتورهای اتمی با حصارهای تو در تو احاطه شده‌اند تا پرتوهای آنها نتوانند به حیات دسترسی پیدا کنند و جانداران را نابود سازند. با این همه
باز شیاطین از این حصارها و یا بهتر بگوییم بروج نشت کرده سلامت و جان مردم را به خطر می اندازند. فاجعه چرنوبیل که در آوریل 1986 در اوکراین رخ داد از آن جمله است. آری، با وجود ایجاد بروجی بسیار مستحکم متشکل از حصارهای بتونی و فولادی بر گرد راکتورهای هسته‌ای، هنوز امکان شکاف و رخنه زیانبار شیاطین برجاست. اما در بروجی که در اطراف زمین با آن همه ظرافت، شفافیت و لطافت برای حفظ حیات به پا داشته، هیچ شکاف و رخنه نیست. در این مورد آیه 7 از سوره قاف چنین آمده است: آیا به آسمان بر فراز سرشان نمی نگرند که چگونه آن را بنا نهادیم و زینت کردیم و هیچ شکاف و رخنه‌ای در آن راه ندارد. توجهی که به حصارهای متعدد راکتورهای اتمی و مشکلات و مسائل عظیمی که در رابطه با ایمنی این تأسیسات مطرح است، انسان را به تعظیم در برابر پروردگاری وامی دارد که بروج آسمان را آفرید، بروجی که میلیاردها سال بدون کمترین اختلال در کمال دقت پاسدار حیات بر روی زمین بوده است. و زمانی در برابر عظمت این سیستم حفاظتی بیشتر شگفت زده می‌شویم که به خاطر آوریم بروج آسمان لطیفترین انوار حیات بخش خورشید را از خود عبور می‌دهند، اما برابر سرسخت‌ترین شیاطین ایستادگی می‌کنند و حتی دست از سر آنها که پنهانی و یا به زور وارد شده‌اند بر نمی‌دارند و نگهبانانش را با شعله‌های فروزان به تعقیب آنها می‌فرستند. در این مورد در آیه 2 سوره ملک چنین آمده است: آن خدایی که 7 آسمان را به صورت طبقه طبقه آفرید، تو در آفرینش خداوند رحمان هیچ ناهماهنگی و خللی نمی‌بینی. چشم‌هایت را بگشای، آیا هیچ شکافی می‌بینی؟ به این ترتیب با روشن شدن نکات مبهم و پوشیده‌ای از قبیل بروج، زینت دادن آسمان، شیاطین و استراق سمع آنها، معنی و تفسیر آیات قرآن در زمینه 7 آسمان مشخص می‌گردد و حالا به خوبی می‌توان آیاتی نظیر آیه 12 سوره نبأ را درک نمود، آنجا که می‌فرماید: و بر فراز شما 7 دژ محکم را بنا کردیم. و همچنین آیه 16 الی 18 از سوره هجر: در آسمان بروجی قرار دادیم و آن را برای نظاره کنندگان زینت بخشیدیم و از هر شیطان رانده شده‌ای در امان نگه داشتیم، جز آن شیاطینی که پنهانی نفوذ کرده استراق سمع کنند که در آن صورت آتشی آشکار آنها را تعقیب خواهد کرد. با توجه به اینکه هر سه نوع شیاطین یا خطراتی که حیات را تهدید می‌کنند در برخورد با جو زمین رد پایی از انرژی نورانی از خود به جای می‌گذارند، معنی این آیات به خوبی آشکار می‌گردد. همان گونه که دیدیم پرتوهای کیهانی، سرانجام شفق قطبی، پرتوهای ماورای بنفش، تابش شبانه و غبار و سنگ‌های آسمانی شهاب ایجاد کرده و بی خطر می‌شوند. دوره‌های آفرینش 7 آسمان. دیدیم که 7 آسمان از 2 مجموعه گازهای جو و سپر مغناطیسی زمین ایجاد شده است. حال ببینیم این 2 مجموعه چگونه شکل گرفته به صورت کنونی در آمدند. در واقع این 2 مجموعه در روندهای جداگانه در 2 دوره شکل گرفتند. همان گونه که در قسمت اول دیدیم
سپر مغناطیسی یا مگنتوسفر زمین همزمان با شکل‌گیری هسته زمین ایجاد گردید. هسته زمین در نتیجه فرو رفتن فلزات مذاب به عمق مرکزی آن شکل گرفته است. این فلزات که عمدتاً آهن و نیکل میباشند به وسیله شهاب‌سنگ‌ها به زمین آورده شدند و در اثر برخورد با پوسته سخت زمین شهاب‌سنگ‌ها متلاشی و گرم شده اقیانوس سراسری از مواد مذاب به وجود آورده و فلزات سنگین درون این اقیانوس به تدریج به عمق فرو رفته موجب هسته زمین شدند. شواهد دیرین شناسی از وجود میدان مغناطیسی در اطراف زمین در 3 میلیارد و 500 میلیون سال پیش خبر می‌دهند. در طی زمان هسته درونی و بیرونی زمین تکامل یافته تا اینکه در 2 میلیارد سال قبل مگنتوسفر زمین به صورت کنونی درآمد. اما گازهای اتمسفر در روندی کاملا مجزا به صورت کنونی درآمدند. همان گونه که دیدیم، جو زمین در ابتدا حالت احیایی متشکل از گازهای هیدروژن، متان، مونوکسید کربن، آمونیاک و غیره داشته است. در اثر بارش دنباله‌دارها جو زمین به تدریج اکسیده شده و در 4 دوره مواد عالی در آن ایجاد شدند. در پایان این دوران حیات بر روی زمین شکل گرفت. جو زمین در این مرحله اکسیدی و متشکل از آب، گاز کربونیک و نیتروژن بود. به عبارت دیگر، ترکیبات جو در ابتدای پیدایش حیات مشابه دود. چون جو دودی مانعی بر سر راه ورود پرتوهای خطرناک ماورای بنفش نیست، لذا امکان تشکیل حیات در سطح زمین کاملا منتفی است. به همین دلیل حیات اولیه محدود به کف اقیانوس‌ها، جایی که از نفوذ این پرتوها در امان میباشد بود. با پیدایش کلروفیل و ظهور فرایند فتوسنتز در جلبک‌های سبزابی یا سیانوباکتری‌ها و آزاد شدن اکسیژن در جو زمین، مرحله دوم شکل‌گیری طبقات اتمسفر آغاز گردید. طی میلیاردها سال، یعنی از حدود 3 میلیارد و 500 تا 600 میلیون سال پیش، مقدار اکسیژن جو به تدریج به چنان حدی رسید که موجب پیدایش دیگر طبقات گشت. طبقاتی که بیخوبی می توانستند زمین را از گزند پرتوهای خطرناک ماورای بنفش حفظ کنند. بدین ترتیب زمینه برای رشد و گسترش حیات بر روی سطح زمین فراهم شد. قرآن در این مورد در آیات 9 الی 12 سوره فصلت چنین می‌فرماید: آیا شما به خدایی که زمین را در 2 دوره آفرید کافر می‌شوید و برای او همانند قرار می‌دهید؟ او پروردگار جهانیان است و او از فراز بر روی زمین کوه‌های بلند قرار داد و در آن برکت نهاد و مایه‌های حیات را در 4 دوره یکسان برای ساکنین تقدیر نمود. سپس به ساختمان آن را هماهنگی دقیق همه در خدمت پیدایش حیات و تکامل آن بودند. گویی که همه چیز از پیش دقیق و حساب شده در سر جای خود قرار داشته است. در واقع حیات در هیچ مرحله از مراحل پیدایش و تکامل خود به سدی برخورد نکرده و غافلگیر نشده است. در آیات 2 و 3 سوره اعلی
چنین آمده است: آن خدایی که آفرید و تکامل بخشید و آن که اندازه معین نمود و سپس هدایت کرد. و همچنین در آیه 17 از سوره مؤمنون چنین آمده است: و همانا که بر فراز سر شما 7 طبقه را آفریدیم و ما از مخلوقات خود غافل نبودیم. لایه‌های 7گانه زمین و روابط متقابل آن با 7 آسمان. حال که تعبیر 7 آسمان یا مدل قرآن از لایه‌های جو زمین را درک کردیم، جالب است که بدانیم قرآن همانند 7 آسمان تعداد لایه‌های زمین را نیز 7 می‌دارد. و جالبتر این که بین لایه‌های آسمان و زمین تعامل فعال و دینامیک قائل است. قرآن در آیه 3 سوره ملک چنین می‌فرماید: آن خدایی که 7 آسمان را به صورت طبقه طبقه آفرید. همچنین در آیه 12 سوره طلا چنین می‌فرماید: خداست که 7 آسمان را آفرید و زمین را نیز همانند آن 7 طبقه آفرید. امر میان آنها جریان دارد تا بدانید که خداوند بر هر کاری تواناست و علمش بر همه چیز احاطه دارد. تقسیم بندی لایه‌های زمین بر مبنای چگالی و نوع ترکیبات شیمیایی مواد تشکیل دهنده آن می باشد. بسته به چگالی و نوع مواد، سرعت انتقال امواج در میان لایه‌ها فرق می کند که این خود اساس لرزه‌نگاری و محاسبه ضخامت لایه‌هاست. هر لایه ترکیبات شیمیایی فشار، حرارت و سختی خاصی دارد. هرچه به سمت مرکز زمین می رویم، حرارت و فشار